کمبود ویتامین دی مشکل شایعی که میتونه منجر به بیماری‌های مختلف بشه، اما میشه جلوی این مشکلات رو گرفت. افراد معمولا ویتامین دی رو از نور خورشید، رژیم غذایی و مکمل‌ها دریافت میکنن. با این حال کمبود ویتامین یه مشکل شایعی هست. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره علائم بالینی کمبود ویتامین دی در تمام رده‌های سنی و همینطور اینکه کمبود ویتامین دی باعث چه مشکلاتی میشه و درمان با ویتامین دی چه مشکلاتی رو برطرف میکنه و اینکه از شنیده‌های زیادی که راجع به ویتامین دی شنیدیم کدومش درسته کدومش غلط. یه تحقیق آماری نشون داده که بیش از 50% مردم جهان حتی در خیلی از کشورهای پیشرفته با مشکل کمبود ویتامین دی مواجه هستند. بعد از اینکه ویتامین دی توسط پوست ساخته شد یا از راه تغذیه جذب شد، کلیه‌ها و کبد کمک میکنن تا اون رو به شکل هورمون فعال تبدیل کنن. حالا این ماده نهایی که عملکرد یک هورمون رو هم داره، برای محکم کردن استخوان‌ها و دندان‌ها و همینطور حفظ قدرت عضلانی، جذب کلسیم بدن رو کنترل میکنه. از نظر بالینی کمبود ویتامین دی ممکنه کاملا بی علامت باشه و مشکلی برای اون فرد ایجاد نکنه. ولی تحقیقات ثابت کرده که بعضی بیماری‌ها به طور قطع با کمبود ویتامین دی ارتباط دارند و برای بعضی بیماری‌ها هم احتمال دادن که ممکنه با کمبود ویتامین دی ارتباط داشته باشه. در کودکان کمبود ویتامین دی باعث بیماری ریکت یا راشیتیسم میشه که باعث ناهنجاری‌های شدید تمام استخوان‌های بدن میشه. در بزرگسالان کمبود ویتامین دی باعث استئومالاسی یا نرمی استخوان میشه که نازک شدن استخوان و شکستگی استخوان و ضعف عضلانی از علائم بالینی اون بیماری هست. خانم هایی که کمبود این ویتامین رو دارن و چندین زایمان رو پشت سر گذاشتن در ریسک بیماری نرمی استخوان هست. بیماری دیگه بیماری پوکی استخوان هست. در این بیماری بافت معدنی استخوان کم میشه که متعاقب اون خطر شکستگی استخوان بالا میره. درد عضلانی، ضعف بدن، تکانهای سریع عضلانی که به خاطر کمبود کلسیم ناشی از کمبود ویتامین اتفاق افتاده از علائم بالینی کمبود کلسیم و ویتامین دی هست. از بیماری‌های دهان و دندان التهاب مزمن لثه رو داریم که به همراه از دست رفتن بافت طبیعی استخوانی دندان هاست و متعاقب اون از دست رفتن دندان ها رو داریم. گفته میشه ممکنه کمبود ویتامین دی همراه با فشار بالای بارداری باشه که هنوز مکانیزم دقیقش معلوم نیست. کمبود ویتامین دی مادر ممکنه بر بافت استخوانی جنین تاثیر بدی بذاره. اما کمبود ویتامین دی چه ارتباطی با عفونت‌های ریوی و مخصوصا ویروس کووید 19 داره؟ از 1.5 سالی که از شروع داستان کرونا ویروس تا حالا گذشته صحبت‌های خیلی زیادی در مورد ارتباط ویتامین دی با کرونا منتشر شده و حتما زیاد شنیدید. اجازه بدید من خلاصه تحقیقات معتبری که راجع به این موضوع انجام شده بهتون بگم. تحقیقات نشون داده که بله ارتباطی بین کمبود ویتامین دی و ویروس کووید 19 وجود داره، به این ترتیب که کسی که کمبود ویتامین دی داره احتمال ابتلای اون فرد به ویروس کرونا بیشتر نمیشه، اما احتمال اینکه ویروس کرونا در این افراد به مرحله شدید بره بیشتر هست و تا 80% ریسک بستری و مرگ و میر این بیمارا بالا میره. تاکید میکنم این صحبت‌ها برای کسانی هست که کمبود ویتامین دی دارن و در کسانی که تغذیه خوبی داشتن و سطح ویتامین دی اونها در حد مطلوب هست لزومی به مصرف مقادیر بیشتر از حد نیاز بدن نیست. نه تنها مفید نیست بلکه ممکنه مشکلاتی هم ایجاد کنه. مورد دیگه بیماری روحی روانی اسکیزوفرنیه که با کمبود ویتامین دی ارتباط داره. دیدن در این بیمارا معمولا سطح ویتامین دی کمه. گفته میشه کمبود ویتامین دی مادر باعث اختلال تکامل عصبی و مغزی جنین میشه که بعداً و از شروع دوره نوجوانی علائم اسکیزوفرنی به تدریج ظاهر میشه. محققان معتقدند در قسمت‌های مختلف مغز جنین گیرنده ویتامین دی وجود داره و وقتی ویتامین دی به گیرنده‌های مغزی متصل میشه باعث تکامل عصبی جنین میشه
و میشه گفت ویتامین دی یک هورمون بسیار ضروری برای تکامل مغزی جنین هست و کمبود اون در دوران بارداری مشکلات جبران ناپذیر رو ایجاد میکنه و به همین دلیل چکاپ و کنترل سطح ویتامین دی در بارداری مسئله مهمی هست. صحبت راجع به ویتامین دی همیشه زیاد بوده و همیشه مقاله های زیادی هم در موردش منتشر میشه. حتی قبل از اینکه بحث ارتباطش با ویروس کرونا مطرح بشه، مطالب زیادی در مورد ارتباطش با خیلی بیماری ها مطرح بوده که مثلا فلان بیماری یه ارتباطی با کمبود دی داره و اگه مثلا ویتامین دی بخوریم میشه فلان بیماری رو پیشگیری و درمان کرد که با گذشت زمان بعضی از این ادعاها مورد پذیرش قرار گرفته و بعضی رد شد. از اونایی که مورد پذیرش قرار گرفته میشه گفت که ویتامین دی باعث تقویت سیستم ایمنی، بهتر کردن پاسخ التهابی بدن در مقابل انواع التهاباتی که نبایست اتفاق میافتاد، بهتر کردن کارکرد عضلات، کم کردن ریسک زمین خوردن افراد بالای 60 سال، کم کردن ریسک پوکی استخوان، کمتر اتفاق افتادن و کمتر کردن شدت بیماری‌های التهابی روده به نام کرون و کولیت اولسرو، درمان بهتر بیماری بیش‌فعالی کودکان، پیشگیری از وقوع دیابت بارداری و کم کردن احتمال وقوع فشار بالای بارداری و کم کردن ریسک بچه‌های کم وزن در دوران بارداری. یه سری صحبت‌هایی در مورد ویتامین دی به گوش میرسه ولی هنوز منابع موثق و منابع معتبر اینو تایید نکردن. شاید در آینده خبرهای مثبتی از منابع معتبر به دستمون برسه. مثلا یه عده میگن ارتباطی بین تیره شدن پوست و کمبود ویتامین دی وجود داره و همینطور در مورد سرطان‌های کولون یا روده بزرگ و پستان گفته میشه مصرف روزانه ویتامین دی احتمال وقوع اینها رو کم میکنه. در مورد بیماران آسمی هم یه عده معتقدن با مصرف ویتامین دی از حملات اونها کاسته میشه. عده دیگه معتقدن با مصرف ویتامین دی میشه جلوی وقوع و شروع دیابت رو گرفت. عده دیگه اعتقاد دارن با ویتامین دی میشه جلوی آلزایمر رو گرفت و افرادی هم هستن که میگن با ویتامین دی میشه جلوی افزایش وزن چاق‌ها رو گرفت. و همینطور مصرف ویتامین دی تأثیری در پیشگیری و درمان بیماری‌های قلبی و سکته‌های قلبی و فشار خون نداره. بله، شنیدن همین حرفا جالب و هیجان انگیزه ولی فعلا که مدعیان این حرفا دلایل محکم پسندی برای حرفاشون ندارن و منابع معتبر تایید نکرد. اما چه شرایطی ممکنه باعث کمبود ویتامین دی بشه؟ نور خورشید منبع طبیعی برای ویتامین دی هست. اگه پوست شما روشنه، کافی روزانه 20 تا 30 دقیقه در معرض نور خورشید قرار بگیرین تا نیاز روزانه شما به ویتامین دی مرتفع بشه. اگه پوست تیره دارین، باید به مدت 3 ساعت در برابر نور خورشید قرار بگیرید. نور آفتاب ساده ترین و ارزان ترین منبع برای جذب ویتامین دی هست. پوست توانایی خوبی در ساخت این ویتامین از طریق نور خورشید داره و ماندگاری این ویتامین هم 2 برابر سایر منابع. اما مشکل اینجاست که خورشید منبع چندان مطمئنی برای همه افراد نیست. فصل، ساعت روز، شرایط جغرافیایی، عرض جغرافیایی، میزان آلودگی هوا، رنگ پوست و همینطور سن شما و توانایی پوستتون برای تولید ویتامین دی تاثیر میذاره. اگه در محیط ابری زندگی میکنید یا به ندرت از منزل بیرون برید، ممکنه نیاز به مصرف مکمل ویتامین دی داشته باشید. مطالعات نشون میده افرادی که رژیم غذایی خودشون رو با ترکیبی از ویتامین دی و کلسیم کامل میکنن، سرعت کاهش تراکم استخوان اونها کمتر شده و تعداد شکستگی اونها کمتر میشه. همونطور که در مقدمه این ویدیو گفتم، از موقعی که ویتامین دی وارد بدن میشه تا موقعی که به عنوان محصول نهایی کار خودش رو شروع کنه، جاهای مختلفی از بدن روی ترکیب اولیه اثر میذارن که اگه یکی از اونها خوب کار نکنه، ویتامین دی خوبی تولید نمیشه. کبد یکی از این ارگان هاست. به همین دلیل کسانی که هر مشکل کبدی داشته باشن، تولید ویتامین دی اونها با اختلال مواجه میشه. کلیه ها نسبت کبد نقش مهمتری دارن و وظیفه اصلی
تولید محصول نهایی یک ویتامین دی فعال با اونهاست و در هر گونه بیماری کلیوی بدن دچار مشکل کمبود ویتامین دی میشه که نمونه معروفش بیماران دچار نارسایی مزمن کلیه هستند که معمولاً همه اونها دچار اختلال کلسیم و ویتامین دی و غده پاراتیروید هستند که خودش یه بحث مفصلیه و لازمه چندین ویدئو براش درست بشه. بیمارانی که دچار اختلال جذب گوارشی هستند و به نوعی سوء جذب دارن، اینها توانایی جذب کلسیم و ویتامین دی رو ندارن. وقتی کلسیم و ویتامین دی اینها کم میشه، خطر شکستگی‌های استخوان، پرکاری پاراتیروئید و پوکی استخوان بالا میره. بنابراین حتما باید کمبود ویتامین دی و کلسیم این بیمارا اصلاح بشه. اما بجز شرایط و بیماران ذکر شده، چه کسانی در معرض کمبود ویتامین دی هست؟ هرچه سن بالاتر میره، احتمال کمبود ویتامین دی در اینها بالا میره، چون کمتر در معرض آفتاب هستن و رژیم غذایی خوبی ندارن و پوستشون هم حالت طبیعی خودش رو از دست داده و نازک شده و توانایی تولید ویتامین در پوستشون خیلی کم میشه. از طرف دیگه چون وجود چربی زیر پوستی برای تغییرات بیوشیمیایی ویتامین دی لازمه، کسانی که بیش از حد عضلانی هستند و از تراکم چربی پوستشون کم شده در معرض کمبود ویتامین دی هستند. و جالبه در کسانی که چاق هستند و تجمع زیاد چربی هم دارن در معرض کمبود ویتامین دی هستند، ولی توجیهی براش وجود نداره. کسانی که تحت شرایط حاد و خاصی قرار دارن، مثلا در ICU هستن یا بیماری سختی گرفتن، اینها هم در معرض خطر کمبود ویتامین دی هست. تشخیص کمبود این ویتامین بیشتر طریق شواهد بالینی و شک به این کمبود هست و با نمونه خون مشخص میشه که کمبود وجود داره یا نه. مثلا همین چند روز پیش یه بیمار خانومی بستری سرویس زنان بود، به خاطر کمبود شدید کلسیم بیمار مشاوره داخلی زده بودن. توی این جور موارد ما وظیفه داریم علاوه بر درمان حاد و رسوندن کلسیم به حالت نرمال، علت بروز کلسیم پایین رو هم بررسی کنیم که وقتی لیست علل کمبود کلسیم که توی گوشیم بود و چک کردم، رسیدم به علت کمبود ویتامین دی که اینو درخواست دادم و آزمایشگاه گزارش داد سطح ویتامین دی بیمار 3 هست که یه چیزی نزدیک صفره و قطعاً همین علت باعث افت شدید کلسیم بیمار شده. همونطور که گفتم صحبت در مورد کمبود ویتامین دی خیلی زیاده و در ویدئوهای بعدی درباره پیشگیری و درمان ویتامین دی بیشتر صحبت خواهم کرد. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.